درود، وقتتون بخیر. بریم با ادامه تحلیل امروز سه‌شنبه 19 نوامبر 29 آبان ماه ببینیم بیت کوین چه سمتی میتونه امروز به خودش ببینه. تایم هفتگی بیت کوین رو میخوایم اول یه نگاهی بندازیم. توی تایم هفتگی من گفتم اگه این شادو یکم زیادتر بشه من انتظار حالا یا رنج رو دارم یا ریزش مثلا حالا کندل دوجی شکل قرمز رنگو میتونم مثلا توی هفتگی ببینم. هنوز 5 روز دیگه مونده تا بسته شه، دید آنچنانی بهمون نمیده. برای ماهیانه رو من اولین بار میخوام نگاه بندازم توی تحلیلم. 11 روز دیگه بسته میشه. کندل ماهانه عالی، یعنی اگه کندل ماهانه همینجور بسته شه ما لول 130,000 تا رو میتونیم توی بیت کوین ببینیم. حالا 130,000 تا میتونه شده باشه، 126,000 تا، 120,000 تا، حالا این بازه ها میتونه رنج نوسانی داشته باشه. تایم هفتگی چیزی که فعلا دارم میبینم گپ بین کندلا و خطوط خیلی زیاد شده. خطوط 6393 ببینید خوردن سن اسپن آ و نشکستن، فلت شدن. پس من فعلا انتظار حالا استاپ شدن دارم، وایسادن دارم، به شرطی که کندل پاش از اینجا یه حرکت سودی انجام بده که این دوتا خطوط هم بشکنن و همراه کنن. من میتونم دیدم و نسبت بهش عوض کنم. فعلا وایسادن رو میبینم. اصلاح حرف قبلیم هم هست، یعنی بیت کوین اصلاح نیاز داره. حالا این هفته بعد، 2 ماه بعد اصلاحش نیاز داره. فعلا دیده اصلاحی به من نمیده اونجوری. فاصله زیاد شده، ولی خب تا الان میبینیم این هفته هم فاصله زیاد بود ولی اصلاح انجام نداده فعلا. پس بعد از اینکه 63 اسپن آ رو شکستن ما میتونیم روند سودی یا ادامه دارتر ببینیم. فعلا یه وایسادنی من توی بیت کوین دارم میبینم. سراغ یک روزه بیت کوین که بریم میبینیم که کی جنسن فلت شده بعد از شکست اینجا که میشه 11 نوامبر دوشنبه. تنکانسن همراه کندلا رفته، کی جنسن نرفته. سنوکو آ رفته، سنوکو بی فلت شده نرفته، یعنی اسپن آ رفته، اسپن بی نرفته. این چه دیدی داره به ما میده؟ دید برگشتی، به شرطی که کندل از اینجا پا نشه بره بالا. ببینید اگه کندل از اینجا پا شد رفت سمت بالا، خطوط هم خب شیبشون رو میگیرن میرن سمت بالا. اگه نه کندلا همینجور بخوان رنج بزنن، چند تا سناریو میتونه واسه ما اتفاق بیفته. سناریو اول ما چیه؟ اینه که بیاد پشت کندلا و از طرف دیگه کی جنسن بهشون برسه. این یه سناریوه. سناریو دوم ما میشه که بیاد، حالا اینجا رنج میشه دیگه، بیاد پشت کندلا و کندلا رو به سمت کی جنسن حرکت بده. این دوتا سناریویی که داریم، یا کندلا وایسن کی جنسن بیاد یا کی جنسن وایسه کندلا بیاد. فعلا داره شکار شکارچی واسه ما انجام میده، ولی این شکار شکارچی باید حالا تو روزهای آینده بیشتر بهش نگاه کرد. بعد از شکست کف هفتگی که پرقدرت هم بوده نسبتا، اینجا حالا به کندل بعدیش خیلی پرقدرت بوده، ما داریم رنج رو میبینیم فعلا که رسیده به سقف هفتگیش. برای شکست سقف هفتگی ما حمایت کی جنسن و اسپن بی رو داریم. حمایت نشن این برمیگرده. اگه بره بالا اینا حمایتش کنن و بشکنه اینجا رو، بشکنه تا بره. اسپن آ شکسته ولی اسپن بی نشکسته. پس فعلا دید من روزانه اینه که حالا یا وایسه یا شکار شکارچی اتفاق بیفته ریزشه. غیر اون صورت این الان هیجانی حرکت کنه رو به بالا، اینا هم هیجانی حرکت میکنن رو به بالا. پس ما همراهی کردنش رو میبینیم. بریم 4 ساعت ADX حجم نداره، من روزانه‌ش هم به اشباع رسیده بود. داره روزانه رو توضیح دادم دیگه، خیلی آنچنان فرقی نکرده. 4 ساعته چی داریم میبینیم؟ یه گپی بین این خطوط 60-93 افتاده. من برم گپ ها رو نشون بدم بهتون. ببینید اینجا گپ کوچیک بوده کوچیک بوده، هرچی اینجا بیشتر شده. بذار اینجا بهتر پیدا کنم واسهتون. حالا چیزی به چشمم نمیاد، نمیخوام وقت الکی بگیرم. فعلا حالا گپ زیاد شده، 93 هم فلت شده، یعنی نیومده بالا. اینجا تعادل خراب شده بود که داره تعادل رو برقرار میکنه. سناریوهایی که میشه چی؟ الان چیا دارم میبینم؟ ADX حج نداره. با پا شدن ADX ما میتونیم روند پرقدرت رو ببینیم، حالا چه نزول چه صعود. فعلا کندلا اومدن اینجا یکم بازی کردن ولی نتونستن بشکنن کی جنسن ها، حمایت شدن هم از تنکان هم از کی جن، دارن رو به بالا حرکت میکنن. بعد از 93400 میشه با استاپ بای یا مثلا مارکت دنبال موقعیت بود یا میشه صبر کرد. حالا اگه پول بک زد ولی به احتمال زیاد میتونه شارپی باشه. اینا میرم لول پایینترش بهتون بهتر موقعیت میدم. فعلا همه چی سودیه، همه چی بهترین شکل سودیشه داره انجام میده، به غیر از 6093 که حالا یه گپی افتاده که میشه حالا سناریوی نزولی واسه ما شکل بده که اینجا حمایت نشن، بخورن اینجا برگردن، اینجا نوسان انجام بدن و ریزشیشن، به شرط اینکه حالا چیزی که گفتم برقرار بشه. اگه برقرار نشه که هیچ،
اگه برقرار بشه ریزشیش هم مثلا اینا بعد بیان کندلا کیجنسن و تنکنسن رو به پایین بشکنن، کراس انجام بدن، کراسشون رو ما ببینیم چه نوعیه، ابر باریک تر شه، جفت سنوکوها جفت اسپنها رو به هم حرکت کنن. اینا همه لازمه شرایط فعلا سعودیه، مگر اینکه خلافش واسه من ثابت بشه تو چند ساعت یا مثلا روزهای آینده. 2 ساعت هم بخوایم نگاه بندازیم، خیلی ریزشی ADX دارم میگم خیلی ریزشیه، اصلا حالا فعلا انگار دوست نداره رو به بالا حرکت بکنه. نوسان شدید نسبت کندلر قرمز به سبز و سبز به قرمز واسه جفت جهت‌ها خیلی زیاده، نوسانو داره بهمون نشون میده. دید آنچنانی به هم نمیده، میتونه از همینجا پاشه رو به پایین حرکت کنه، پاشه بیاد رو به پایین حرکت کنه. البته اینجا شارت نیست تا از اینجا مثلا بشکنه، اینجا تقریبا اینجاها مثلا شاید بشه اب قرمز شه، بعدا مثلا بیاد اینجا رو به پایین حرکتش رو داشته باشه. فعلا دارم میبینن که با یه حالا زاویه خیلی زیادی 93 داره رو به بالا میره، میتونه بیاد اینجا کراس برابری انجام بده. این کراس برابری اگه مقاومت حمایت نشه واسه ما، تبدیل نشه به حمایت، میتونه کراس نزولی بشه و مثلا رو به پایین حرکت کنه. اگه تبدیل به حمایت شه میتونه کندلا رو حالا پوش بده، فشار بده سمت بالا. فعلا دید 2 ساعته خوبی ها ندارم، یعنی رنج و ریزشی ها نسبت بهش دارم. 1 ساعت رو بریم یه نگاه بندازیم. 1 ساعت رنج من گفتم بعد از اینجا میتونید دنبال موقعیت باشید که اصلا شرایط اوکی نبوده، مثلا خیلی دایر نوسانی زیاد بوده. الان فعلا رنجه، من واقعا الان دارم رنج رو میبینم. برم 15 دقیقه لول پیوت پوینت رو بکشم واسهتون، لول پیوت پوینت رو بهتون نشون بدم. خب واسه ریزش خیلی آنچنانی تغییر نداشتن، واسه لانگ خب قاعدتا یه سری تغییرات رو داشتن. اینجا 3 مون میشه، اینجا 2 مون میشه و 1 مون رو من اینو تغییر بدم و 1 مون میشه اینجا. بریم سر وقت 1 ساعته ببینیم ادامه تو 1 ساعته چی میتونیم ببینیم حالا با این پیوت پوینت ها. خب با این نسبت پیوت پوینتی و کانالی که داریم شرایطی کم حالا واسه ما سخت‌تره. بعد از لول اینجا من بهترین جایی که میتونم بذارم، بعد از شکست 92500 میتونیم پیشواز واسه لانگ بیت کوین اقدام بکنیم. میگم پیشواز، احتمال استاپ خوردن خیلی زیادی ما روی لانگش داریم، چون ADX هم نه تو 4 نه تو 2 نه تو 1 ساعته همراهی نمیکنه. پس پیشوازش میشه بعد از اینجا، مطمئنش میشه بعد از 93500 تا. این دیگه به نسبت به شرایط بسیاره، مثلا اینجا شکسته ولی شما باز میکردید نه ADX نبوده، کندل نبوده، اصلا شرایط مناسب نبوده دیگه، نمیخوام توضیح اضافی بهتون بدم. پیشواز بعد از اینجا واسه لانگ واسه شورت هم بعد از همین باکسه میتونه خوب باشه. برم نیم ساعت هم یه نگاهی بندازم. اینجا هم اوکیه فعلا، من واسه شورت ها ندارم. یکی اینجا میتونه باشه باکس سبرنگمون باشه 90500 تا حالا 90255. یکی دیگه هم میتونه 89000 تا باشه. من باز میکنم نه، چون تو این چند وقت دیدیم که ریزش بیت کوین آنچنان حالا اعتباری واسه ما نداره، سودش اعتبار بالاتری داره. کف کانال هم ما داریم می‌بینیم بعد از شکست کف کانال و مثلا این باکس میتونه موقعیت خوب بده با استاپ، حالا بر نسبت به شرایط دید. فعلا دید من نسبت به جوری نیست که حالا ترجیحاً باشه که مثلا بخوام ریزش رو باز کنم، بیشتر اگه حمایتش کنه رو به بالا ترجیح هم هست. برم 15 دقیقه. 15 دقیقه نوسان خیلی زیادیه، میشه اینجا رو هم مثلا در نظر گرفت زودتر، مثلا 92250 تا رو میشه در نظر گرفت. بعد از اینجا میتونید دنبال موقعیت لانگ باشید پیشواز روی بیت کوین که اگه مثلا این پامپ شد شارپی خواست حرکت کنه شما از دستتون نپره. واسه ریزش هم که لولاشو بهتون دادم، ADX هم که همراهیشو دارین میبینید. اگه این سودیشه ADX هم اینجا دامیننس هم داریم میبینیم که تقریبا سودی، اگه اینجا رو رد کنه اینا بیان کراسشون رو انجام بدن میتونه تا اینجا بره، ولی بعید میدونم حالا حرکت لانگ ادامه داری یا داشته باشه بیاد مثلا اینجاها برخورد کنه بریزه. من یه همچین چیزی ها دارم میبینم. لانگ آنچنانی نیست روی دامیننس، پس با ریزشش میتونه موقعیت به شدت خوبی روی آلت کوین ها بهمون بده، چون اینجا هم 4 ساعت شده میبینیم وارد ابر ثبت شده. قاعدتا نمیتونه این ابر رو بشکنه، بخواد میتونه نوسان کنه اینجا حرکت بزنه، نمیتونه بشکنش. پس با ریزش دامیننس و صعود بیت کوین موقعیت خیلی خوبی ما میتونیم روی آلت کوین ها داشته باشیم. خود بیت کوین هم فعلا نوسان خیلی زیادی ها داره، اونجوری داده هم بهم نمیده. خب ثانیه‌ای میتونه تغییر کنه، اینقدر نوسان زیاده میتونه اینجوری ثانیه‌ای تغییر کنه. من بخوام اینجوری چششم ببندم اینجوری ببینیم خب خیلی نوسان زیاده. من کندلارم چششون رو ببندم ببینید
نوسان انقدر زیاده، خب تو کوتاه مدت قاعدتا نمیتونی چیز خاصی و دیتا آنچنانی ازش ببینی. پس این شد تحلیل بیت کوین ما نسبت به دامیننس و توتال سر هم اگه نگاه بندازید، توتال سر این بالا داره نوسان انجام میده. بعد از اینجا این موقعیت میشه روی آلت کوین ها دنبال موقعیت های خیلی خوب بود. آلت کوین ها الان ریزشی هست. پس دامیننس بیت چون سودی، آلت کوین ها ریزشی هست. ریزش دامیننس سود بیت کوین میتونه موقعیت خیلی خوبی روی آلت کوین ها به ما بده. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. میتونین بالا کردن تو از ما حمایت کنید. اگه نظر انتقاد دارین توی کامنت واسه من میتونین بنویسین. اگه از تحلیل خوشتون اومد میتونین دیسلایک کنین. با سابسکرایب کردنتون از کانال یه حمایت خیلی بزرگی کردین. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشین. خسته نباشین. بدرود.